سلام و عرض ادب و احترام دارم خدمت همه شما بینندگان عزیز، هموطنان گرامی خودم در ایران و هر کجا این کره خاکی که هستین و امروز با ویژه برنامه از شبکه جهانی کلمه در خدمت شما عزیزان هستم. امیدوارم این قسمت از برنامه مورد توجه و رضایت شما عزیزان قرار بگیره. وضعیت در ایران، در منطقه و در جهان همچنان در یک حالتی از آشفتگی و عدم قطعیت هست. تفاهم نامه‌ای که بین آمریکا و جمهوری اسلامی امضا شده بود در بیش از 2 هفته گذشته، در معرضش در واقع شکست خوردن و فرو ریختن هست. در چند شب گذشته تبادل آتشی بین آمریکا و جمهوری اسلامی انجام شد. جمهوری اسلامی مصر هست روی این مسئله که باید تنگه هرمز تحت حاکمیت جمهوری اسلامی باشه و حتی در رابطه با خاص عمان که بخشی از این تنگه هرمز به عنوان در واقع خاک یا در واقع یک امر ملی برای عمان تلقی میشه، نسبت به اون هم هیچ گونه توجهی نشان نداده. در چند وقت گذشته عمان اعلام کرد که 12 فوت دریایی از این تنگه هرمز که متعلق به عمان هست اجازه داد به کشتی‌های نفتکش و بقیه کشتی‌های کانتینر بر که از اونجا عبور کنه، اما جمهوری اسلامی آمد و اینها رو تعدادی از این کشتی‌ها رو مورد هدف قرار داد. این مورد هدف قرار دادن باعث شد که آمریکا هم چند نقطه از جنوب ایران رو در واقع بندر عباس و برخی نقاط دیگر رو مورد هدف قرار بده. یک تعداد از بر اساس گفته‌ها که حالا تایید نشده هنوز انبارهای موشکی بود و برخی از مناطق نظامی دیگر رو. همین مسئله باعث شده که الان مذاکرات بین جمهوری اسلامی و آمریکا فعلا متوقف شده، هرچند آمریکا اعلام میکنه که مذاکره کنندگان خودش رو امروز به قطر فرستاده. حتی آمریکا اعلام کرده که جمهوری اسلامی هم پنهانی مذاکره کنندگان خودش رو به قطر فرستاده برای صحبت کردن راجع به مسائلی که در تفاهم نامه اعلام شده و ذکر شده. اما جمهوری اسلامی همچنان مدعی هست که نه، ما بر اساس این تبادل آتشی که انجام شده آمریکا این تفاهم نامه رو نقض کرده، پس ما در مذاکرات شرکت نمی کنیم. از طرف دیگه دیروز و امروز مقامات اسرائیل اعلام کردند که بعید نیست اگر شرایط به همین شکل پیش بره ما در 2 روز آینده مجددا حملات خودمون رو به ایران از سر بگیریم و همچنین اعلام کردند که تفاهم نامه‌ای که بین آمریکا و جمهوری اسلامی منعقد شده و امضا شده امکان ادامه یافتن یا بقا یافتن نداره و منتظر هستند که هر وقت آمریکا اعلام بکنه که این تفاهم نامه شکست خورده حملات خودشون رو با همکاری یا بدون همکاری آمریکا ادامه بدن. همین مسئله باعث شد که از صبح چندین مقام سیاسی، امنیتی و نظامی جمهوری اسلامی هشدار بدن مبنی بر اینکه بعید نیست اسرائیل دست به اقداماتی بزنه که این اقدامات هم غیر قابل پیش بینی هست و هم در عین حال میتونه شرایطی ایجاد بکنه که آمریکا هم مجددا مجبور بشه وارد یک جنگ دیگری با ایران بشه. اما امروز قرار صحبت بکنیم که چرا این تفاهم نامه قابل اتکا کردن نیست. فارغ از این که ما بگیم درست یا غلط، بگیم موافق هستیم یا مخالف هستیم، چه عواملی باعث میشه که نسبت به ادامه این تفاهم و ادامه این مذاکرات با تردید خیلی جدی باید نگاه بکنیم. امروز روزنامه جمهوری اسلامی در ایران هم نوشت که ما بر اساس یک سری در واقع گمان زنی و بر اساس صحبت با برخی از تحلیلگران داخل ایران گفته بود که بالای 60% ما باید منتظر باشیم که شرایط در واقع به همین شکل نه جنگ و نه صلح ادامه پیدا کنه، به معنای اینکه این تفاهم نامه اسماً وجود داشته باشه اما طرفین حالا هی این آتش بس رو تمدید بکنن و بگن مذاکره میکنیم اما درگیری ها هم کمابیش همچنان ادامه داشته باشه. در این گزارش که روزنامه جمهوری اسلامی نوشته بود اعلام شده بود که کمتر از 30% امکان این وجود داره که مجددا وارد یک جنگ بشن طرفین، یعنی اسرائیل، آمریکا و ایران، و کمتر از 20% گمان زنی کرده بود که ممکن هست که جمهوری اسلامی و آمریکا بتونن به یک توافق برسن یا در رابطه با مسائلی که اختلاف نظر دارن بتونن به یک
در واقع یک نقطه مشترکی برسن و توافقی رو امضا بکنن. امروز میخوام راجع به این مسئله صحبت بکنیم. چه عواملی هست که باعث میشه که اینقدر تحلیلگران نسبت به رسیدن به یک توافق بدبین باشن و اون رو خیلی در واقع دور از ذهن بدونن و اینکه چقدر طرفین خصوصا آمریکا و جمهوری اسلامی امکانی رو دارن که بر این چالش هایی که در این مسیر هست در واقع بتونن توافق پیدا بکنن، بتونن اونها رو پشت سر بذارن و نهایتاً یک توافق پایدار رو امضا بکنن. دوستان من و همکاران من در اتاق فرمان شماره تماس‌های واتساپی برنامه رو زیرنویس میکنن. اگر شما هم در این رابطه اظهار نظری دارین، نظری دارین یا جای تحلیلی خبری رو خواندین که فکر میکنین مرتبط هست با موضوع برنامه و فکر میکنین شنیدن اون برای هموطنان دیگر و بینندگان دیگر میتونه مفید باشه، حتما میتونه با ما تماس بگیرین، اظهار نظر و صحبت خودتون رو با ما در جریان در واقع قرار بدین و استفاده بکنیم از صحبت ها و نظرات شما عزیزان. باعث افتخار برنامه و شبکه کلمه خواهد بود. الان اجازه بدیم برگردیم به یک کوتاه برگردیم به اینکه ماجرا چه بود. ماجرا در واقع شاید یک مقداری اگر خیلی برگردیم دورتر از 7 اکتبر شروع شد، زمانی که حماس به اسرائیل حمله کرد. در اون زمان جمهوری اسلامی ادعا کرد که از این اقدام حماس آگاه نبوده و در واقع حماس خودسرانه وارد یک درگیری شده، هرچند جمهوری اسلامی و حزب الله و دیگر گروه‌های نیابتی که به هر حال خودشون رو به همراه حماس محور مقاومت مینامیدن استقبال کردن، جشن گرفتن، در خیابان‌ها شیرینی پخش کردن و نهایتاً بعد از این حمله بود که یک پروژه یا میشه گفت که یک برنامه خیلی گسترده از طرف اسرائیل و بعداً آمریکا در منطقه شروع شد. این پروژه یا برنامه چه بود؟ برنامه این بود که همون زمان وزیر جنگ و نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل اعلام کردند که این حمله حماس یک هشدار و یک تهدید بقای بسیار جدی برای اسرائیل هست و اسرائیل در نظر داره یک بار برای همیشه این تهدید رو از بین ببره و ریشه این تهدید رو بخشک کنه. اما این تهدید چه بود؟ در تحلیل ها و نظراتی که مقامات اسرائیل اعلام میکردن گفتند که ما در گذشته یک اقداماتی انجام میدادیم. گروه های نیابتی جمهوری اسلامی مثل حزب الله، حماس، در اون زمان به هر حال گروه هایی که در سوریه تحت حاکمیت بشار اسد بودن، حوثی ها و همه اینها که حالا کمی هم‌مرز یا یک کمی دورتر از اسرائیل بودن، اینها در واقع به شکل بالقوه تهدیدی برای اسرائیل بودن. اسرائیل سعی میکرد هر چند وقتی حملاتی انجام بده یا حملات احتمالی اونها رو خنثی بکنه و به این شکل در واقع روزگار میگذرون. از بعد از هم در واقع طوفان الاقصی بود که اسرائیل اعلام کرد که این مسیر دیگه جواب نمیده و ما باید یک کار جدی‌تر بکنیم. به چه معنا؟ به معنایی که باید در واقع اولا تمام این گروه‌های نیابتی که جمهوری اسلامی اطراف اسرائیل چیده و اونها رو تقویت کرده و اونها رو مورد حمایت قرار میده، اولا باید اونها رو یا از بین ببریم یا آنقدر تضعیف بکنیم که به حالت خنثی در بیان و امکان هیچ گونه عملیاتی رو بعد از این نداشته باشن. و مرحله بعد این بود که به سراغ خود جمهوری اسلامی به عنوان حالا اصطلاحاً سر این اختاپوس برن. اون زمان تحلیلی که وجود داشت یا یک سناریویی که داشتن میگفتن جمهوری اسلامی و گروه‌های نیابتیش مثل یک اختاپوسی هستن که ایران و جمهوری اسلامی سر اون اختاپوس هست و گروه‌های نیابتی اون دست‌های اون اختاپوس یا هشت‌پا هستن که دراز شدن در اطراف اسرائیل و تهدیدی برای بقای اسرائیل هستند. در اون زمان خب حتما همه شما یادتون هست که اسرائیل شروع کرد، اول وارد غزه شد، شروع کرد به در واقع برخورد کردن با حماس، بعد از و البته جنایت‌های بسیار زیادی هم متأسفانه در غزه بر علیه مردم بی‌دفاع و مردم غیر نظامی غزه انجام داد. بعدش وارد
لبنان شد، یک سری حملات و عملیات‌های در لبنان انجام داد. حسن نصرالله رو از بین بود، اون عملیات پیجرها رو انجام داد. بعد از اون بود که شاهد بودیم که در سوریه نظام بشار اسد سرنگون شد که برخی میگن به هر حال تحت حالا کمک یا همراهی یا حداقل میشه گفت که اشراف اطلاعاتی اسرائیل هم بوده، هرچند که گروه‌های در واقع تحت نفوذ و همراه با ترکیه و برخی کشورهای عربی بودن که این کار رو در واقع به شکل جدی‌تر انجام دادن. حوثی ها مورد حملات جدید در واقع جدی قرار گرفتن. در عراق گروه های هشت و شعبی، گروه هایی که زیر نظر جمهوری اسلامی بودن، تحت فشار زیادی از طرف آمریکا، اسرائیل و همچنین خود دولت آمریکا قرار گرفتن، مبنی بر این که باید بیان و در ارتش عراق ادغام بشن و شرایطی به وجود بیاد که نتوانند خودسرانه و به دستور جمهوری اسلامی کارهای انجام بدن. همه این عوامل در واقع انجام شد تا بالاخره نوبت به جمهوری اسلامی یا به ایران رسید و خب یادمون هست که جنگ 12 روزه یا حمله 12 روزه‌ای که اسرائیل به ایران انجام داد، در اون زمان برخی از سران نظامی و امنیتی جمهوری اسلامی رو ترور کرد، برخی از در واقع نقاط حساس موشکی، هسته‌ای و نظامی جمهوری اسلامی رو مورد هدف قرار داد و چندی بعد بود که عملیات 40 روزه‌ای از طرف اسرائیل و آمریکا در ایران انجام شد و این عملیات 40 روزه باعث شد که علی خامنه‌ای رهبر جمهوری اسلامی و بسیاری دیگر از سران نظامی و امنیتی و سیاسی جمهوری اسلامی ترور بشن و خب اهداف بسیار زیادی در ایران مورد اصابت قرار بده. خب تا اینجای کار ظاهراً خب اسرائیل در یک مسیری که از قبلا ترسیم کرده بود جلو آمده بود و بر اساس همون سیاست و پروژه‌ای که تعریف کرده بود تونسته بود قدم به قدم جلو بره، حتی به قول خودش به سر این اختاپوس هم رسیده بود. اما اینجا در واقع اون نقطه نهایی بود، اون جایی بود که قرار بود به سر این اختاپوس شلیک بشه و این اختاپوس یا این به قول من هدف نهایی هم خنثی بشه به شکلی که دیگه نتونه دردسر یا تهدیدی هم برای اسرائیل هم برای آمریکا به عنوان یک ابرقدرتی که در منطقه حامیانی در واقع کسانی رو مورد یا کشورهای مورد حمایت داره و به هر حال برخی از کشورها هستن که همپیمان آمریکا در واقع محسوب میشن و همچنین برای کشورهای منطقه، در واقع کشورهای منطقه‌ای که خب دیدیم که در جنگ 40 روزه هم از حملات جمهوری اسلامی در امان نبودن، شلیک‌ها و موشک‌ها و پهپادهای زیادی به سمت این کشورها شلیک شد و طبیعتاً این کشورها هم خسارات زیادی دیدن. کشورهای حاشیه خلیج فارس از پیش از این جنگ هم جمهوری اسلامی رو به عنوان یک تهدید جدی می‌دونستند. بارها جمهوری اسلامی تهدید کرده بود که اگر که سیاست‌های جمهوری اسلامی رو نپذیرن، اگر بخوان به قول معروف میگن که دست از پا خطا بکنن، جمهوری اسلامی به سمت اونها موشک شلیک خواهد کرد و خب به هر حال این تهدیدها نهایتاً در جنگ 40 روزه محقق شد و خب مسائل پیش آمد که خب حتما شما خیلی بهتر از من در جریان هستین و مسائلی که خب بعد از 40 روز منجر شد که آمریکا و جمهوری اسلامی یک توافقنامه آتشبس رو در واقع یا یک آتشبس رو امضا بکنن. این آتشبس در مراحل اولش در واقع مذاکرات رو در پی داشت. گروهی به ریاست آقای قالیباف به پاکستان رفتن، آقای ونس و گروهی از آمریکا هم به پاکستان رفتن، با هم مذاکراتی کردن، اما این مذاکرات ظاهرا آنچنان خوب پیش نرفت به شکلی که دور دوم مذاکرات که قرار بود چند روز بعدش انجام بشه لغو شد و نهایتاً بعد از در واقع یک سری فراز و فرودها و تنش‌ها و رد و بدل کردن به هر حال آتش‌های پراکنده بالاخره اعلام کردن، آمریکا و جمهوری اسلامی اعلام کردن که تفاهم نامه‌ای رو امضا کردند و در این تفاهم نامه یک سری چارچوب‌ها رو برای مذاکرات تعیین کردند. اینجا یک شاید سوء تفاهمی برای خیلی ها پیش بیاد و پیش آمده باشه در رابطه با این که این تفاهم نامه رو به عنوان یک در واقع پیمان صلح
بین آمریکا و جمهوری اسلامی تلقی کردن و در واقع این رو همتراز با اون توافقنامه برجام که در سال 92 و 93 یعنی دهه 90 بین جمهوری اسلامی و آمریکا در دولت حسن روحانی امضا شد میدونستن، در صورتی که این تفاهمنامه با توافقنامه متفاوت هست. تفاهمنامه‌ای که بین جمهوری اسلامی و آمریکا امضا شد فقط یک اعلام آتش بس یا تمدید آتش بس بود، بدون اینکه در هیچ چیزی این در واقع دو دولت یا دو کشور با همدیگه توافقی بکنن. این تفاهمنامه معناش بر این بود که ما همچنان در واقع 60 روز فرصت میدیم به همدیگه به این مذاکرات که بشینیم با هم مذاکره بکنیم ببینیم میتونیم توافق بکنیم یا نه. یعنی تفاهمنامه الزاما هیچ گونه ربطی به توافق نداشته و نداره، علیرغم اینکه شاید در ایران یا برخی جاها صحبت از این میکنن که این تفاهمنامه رو مساوی با توافق میدونن و میگن خب الان جمهوری اسلامی و آمریکا با هم توافق کردن، صلح شده و همه چیز گل و بلبل شده. نه، تفاهمنامه فقط یک امضای ادامه آتش بس هست. میگن آقا ما حالا میخوایم امتحان کنیم ببینیم میتونیم با هم مذاکره بکنیم یا نه. با هم میخوایم مذاکره بکنیم باید در واقع جنگ نباشه و برای اینکه خب در واقع این شرایط رو ایجاد بکنیم برای پرهیز از جنگ میام یک تفاهم ایجاد میکنیم که 60 روز دیگه جنگ نکنیم. و در این تفاهمنامه هم آمدن گفتن ما در این 60 روزی که قرار جنگ نکنیم راجع به چه مسائلی قرار صحبت بکنیم ببینیم میتونیم به توافق برسیم یا نه. مسئله تنگه هرمز بوده، مسئله محاصره دریایی آمریکا و علیه یا اطراف ایران بوده، مسئله هسته‌ای بوده، مسئله گروه‌های نیابتی بوده، مسئله به هر حال بخشی از دارایی‌های در بلوکه شده جمهوری اسلامی در کشورهای دیگه بوده، مسئله تحریم‌ها بوده. اینها مسائلی بوده و هست که قرار هست در این 60 روز آمریکا و جمهوری اسلامی بشینن با هم صحبت بکنن ببینن میتونن راجبش به یک توافق برسن یا نه، میتونن با هم سنگاشون رو وا بکنن یا نه. یعنی این تفاهمنامه به معنای این نیست که اینها در واقع روی این مسائل با هم توافق کردن و الان مسائل و مشکلاتشون با هم حل شده. حالا حتی در این تفاهمنامه هم که امضا کردن شرط اولش این بوده که دیگه هیچ گونه حمله‌ای یا اقدام نظامی طرفین بر علیه هم انجام ندن. نه فقط طرفین به معنای جمهوری اسلامی و آمریکا، نه فقط طرفین قرار بوده که هیچ گونه عملیات نظامی بر علیه هم انجام ندن، بلکه گروه‌های نیابتی و گروه‌ها یا کشورهای همپیمان هم نباید هیچ گونه اقدام نظامی بر علیه هم در واقع کشورهای همدیگه و کشورهای همپیمان خودشون انجام بدن. مثلا مثل چی؟ مثلا مثل اینکه مثلا حزب الله نباید به اسرائیل حمله کنه و اسرائیل هم نباید به حزب الله حمله بکنه. مثلا ایران نباید به اسرائیل حمله بکنه و متقابلا. اما در همین چند روز گذشته بارها و بارها این تفاهمنامه و شروط اولیه اون که قرار بوده جنگ کاملا یا حملات نظامی کاملا در واقع کنار گذاشته بشه نقض شده. دلیل نقض شدنش هم عرض کردم که جمهوری اسلامی در واقع اعلام کرده که تنگه هرمز تحت حاکمیت ما هست، ما باید بعد از این، ما و منظور جمهوری اسلامی هست، بعد از این باید حاکمیت داشته باشه به تنگه هرمز. حتی حق حاکمیت عمان که در واقع حداقل 12 فوت دریایی از تنگه هرمز متعلق به در واقع حاکمیت عمان هست، اون رو هم نپذیرفته. کشتی هایی که خود عمان از ساحل یا نزدیک ساحل خودش اجازه داده تردد بکنن اونها رو مورد هدف قرار داده و این مسئله خب به هر حال یک نارضایتی خیلی جدی ایجاد کرده، مبنی بر این که هم در کشورهای حاشیه خلیج فارس، هم برای آمریکا، هم برای اسرائیل و هم البته برای بسیاری از کشورهای دنیا. چرا؟ چون اینها معتقد هستند که اگر جمهوری اسلامی واقعا بتونه حاکمیت خودش رو بر تنگه هرمز تثبیت بکنه
و به بقیه تحمیل بکنه که بعد از این تنگه هرمز کلا دست این هست و جمهوری اسلامی اختیار این رو داره که تعیین بکنه چه کشتی‌هایی رد بشن چه کشتی‌هایی رد نشن و مسائل این از این به بعد خب به هر حال مسائل بسیار سخت خواهد بود، به این معنایی که جمهوری اسلامی از فردا هر ادعایی که داشته باشه، هر انتظاری که داشته باشه، اگه برآورده نشه تنگه هرمز رو میبنده، کشتی‌ها رو مورد هدف قرار میده و جریان انرژی رو در منطقه و در جهان قطع میکنه. این قطع جریان انرژی در جنگ 40 روزه ما شاهدش بودیم. جمهوری اسلامی آمد ریسک کرد، یعنی احتمالاً بر اساس گفته برخی از خود مقامات جمهوری اسلامی، خود اونها هم نمیدونستند که اگر بخوان اقدام به بستن تنگه هرمز بکنن چه عواقبی براشون داره، ولی جنگی شروع شده بود و اونها در واقع ترس از این داشتن که قرار هست بقایشون از بین بره. با خودشون گفتن خب به هر حال حالا که اینا که آمدن حمله کردن، رهبرم زدن، همه کارا رو کردن، ما که رفتنی هستیم، حالا بذار برای آخرین تیر ترکیش هم تنگه هرمز رو ببندیم ببینیم چی میشه. تنگه هرمز رو بستن و گرفت، متاسفانه بگیم بعد بگیم گرفت و واقعا تونستن که در واقع رفت آمد کشتی‌های نفتکش و بسیار از کشتی‌های باری رو در تنگه هرمز متوقف بکنن. این مسئله باعث شد که کشورهای منطقه که خب شاید اقتصاد خیلی از اونها همچنان متکی به صادرات انرژی هست، صادرات نفت هست، صادرات بقیه سوخت‌ها هست، گاز هست و بقیه در واقع مسائل مرتبط با انرژی هست، این صادرات قطع بشه. بخش عمده ای از کشورهای حاشیه خلیج، کشورهای اروپایی، کشورهای شرق آسیا مثل هند، اندونزی، چین، ژاپن، کره جنوبی، همه اینها تقریبا بخش عمده از انرژی خودشون شامل نفت و گاز و اینها رو از این کشورهای حاشیه خلیج فارس، از این خاورمیانه دریافت می‌کردن. اونها با یک معذوریت‌های جدی در واقع مواجه شدن. کشورهای اروپایی هم به هر حال وابسته بودن به جریان انرژی در خلیج فارس و تنگه هرمز. اونها هم در واقع مورد یا در واقع در برابر تنگناها قرار گرفتن و مجموع همه اینها جمهوری اسلامی رو در واقع اصطلاحاً زیر زبان جمهوری اسلامی مزه داد که اگر ما میتونیم با این بستن تنگه هرمز یا با این اهرم اینقدر تاثیرگذاری بکنیم و بقیه رو در واقع به تنگنا بندازیم و بقیه رو مجبور بکنیم که به حرف ما گوش بکنن، خب چرا ما این تنگه هرمز رو برای همیشه در اختیار خودمون نداشته باشیم؟ چرا در واقع ما این تنگه هرمز رو به اسم خودمون نزنیم، سندش رو به نام خودمون نزنیم که از فردا اگر کسی دیگه دست از پا خطا کرد ما بیایم تنگه رو دوباره ببندیم و همین مشکلات رو برای کشورهای دنیا ایجاد بکنیم. همین مسئله باعث شد که وقتی عمان اعلام کرد که اجازه میده کشتی‌های نفتکش و برخی کشتی‌های کانتینر بر از حاشیه در واقع ساحلی خودشون عبور بکنن، جمهوری اسلامی بهش برخورد و خیلی ناراحت شد و شوک شد. چرا؟ گفت که اگر عمان همچین اجازه بده و من اجازه بدم به عمان که از اون قسمت در تنگه هرمز که مال خودش هست کشتی‌ها عبور بکنه، خب من اینجا پس چه کار هستم؟ یعنی من اگر فردا بخوام تنگه هرمز رو ببندم و عمان اجازه بده رد بشه، عملاً سیاست من یا این حاکمیت من در واقع بی اثر خواهد بود و عملاً نمیتونم این فشار رو بر انرژی منطقه و دنیا وارد بکنم. چه کار کرد؟ آمد اون کشتی‌های چند تا از اون کشتی‌هایی که داشتن از حاشیه خلیج عمان یا دریای عمان عبور می‌کردن، اینها رو با موشک زد که اینها رو بترسونه و بگه که فقط من هستم که اجازه عبور کشتی میدم، عمان حقی برای چنین مسئله‌ای نداره. آمریکا اومد چه کار کرد؟ آمریکا گفت که داستان به این شکل نباید پیش بره، یعنی تو حق نداری بگی که تنگه هرمز فقط مال من هست. در جواب موشک پراکنی جمهوری اسلامی، آمریکا هم آمد در واقع در طی 2 شهر چند نقطه از در واقع نقاط کلیدی و نظامی و استراتژی جمهوری اسلامی رو مورد هدف قرار داد. جمهوری اسلامی اعلام کرد که خب این حمله آمریکا نقض اون تفاهم نامه بوده، ما قرار بوده که آتشی رد و بدل نکنیم. آمریکا میگه که زدن کشتی‌ها در تنگه هرمز که تو قول دادی تنگه هرمز باز بکنی نقض تفاهم نامه است. حالا همین مسئله اولین چالشی شده که الان جمهوری اسلامی میگه من دیگه مذاکرات رو انجام نمیدم
و در واقع باب مذاکرات رو ظاهرا ما نمیدونیم، چون آمریکا گفته که نه اینا گروه خودشون فرستادن و مذاکرات ادامه داره. و از اون طرف آمریکا هم اعلام کرده که اگر جمهوری اسلامی همچنان بخواد به این موشک پراکنی خودش در تنگه هرمز ادامه بده، ما هم این مذاکرات رو متوقف میکنیم. این مسائل و مسائل دیگری که الان صحبت خواهیم کرد، همه اینها در واقع امروز در نظر تحلیلگران به عنوان چالش هایی هست که در واقع بسیار بسیار جدی هست و بسیار راحت میتونه این تفاهم نامه رو نقض بکنه، در واقع به شکست بکشونه و مذاکرات رو متوقف بکنه و نهایتاً این مسئله نه جنگ و نه صلح رو یا ادامه بده به همین شکل، یعنی طرفین جنگ مستقیم نکنن ولی در عین حال اون در واقع سایه تهدید خودشون رو سر دیگری نگه دارن، و یا اینکه آمریکا و اسرائیل باید مجددا بیان و شروع بکنن به یک حمله نظامی جدید در ایران. آقای ترامپ پریروزی بود یا در واقع روز قبلش بود، دوباره آمد تهدیدی کرد مبنی بر این که هم آقای ترامپ هم آقای روبیو وزیر امور خارجه تهدید کرد بر این که ما خواستار این هستیم که به مذاکرات فرصت بدیم، اما این تنها برگ یا تنها امکان آمریکا نیست. آمریکا همچنان نیروهای زیادی در منطقه داره و همچنان امکان استفاده از اهرم نظامی در برابر جمهوری اسلامی رو داره. آقای ترامپ هم در واقع تهدیدی با همچین مضمونی انجام داد و اسرائیل هم دیروز و امروز از طرف مقاماتش در واقع پیام‌های منتشر شده مبنی بر این که اگر شرایط به این شکل پیش بیاد، بعید نیست که اسرائیل چه با همکاری آمریکا و چه بدون همراهی یا همکاری آمریکا ممکن هست که شروع بکنه و یک سری اقدامات نظامی در ایران انجام بده. اما آیا آمریکا و اسرائیل می توانند دوباره به ایران حمله بکنن؟ اگر دوباره به ایران حمله بکنن چه اتفاقی خواهد افتاد؟ آیا به هر حال این حمله میتونه منجر به سرنگونی جمهوری اسلامی بشه یا نهایتاً میتونه یک مقدار جمهوری اسلامی رو بیشتر تضعیف بکنه؟ و اینکه آیا جمهوری اسلامی در شرایط کنونی حاضر هست از اون ادعاهای خودش مثل حاکمیت تنگه هرمز و برخی ادعاهای دیگه خودش کوتاه بیاد یا نه؟ امروز راجع به این مسائل در ادامه برنامه بیشتر صحبت میکنم. مجددا در واقع خدمت دوستان و بینندگان عزیزی که تازه به برنامه پیوستن اعلام میکنم که دوستان و همکاران من در اتاق فرمان شماره تماس‌های برنامه، شماره تماس‌های واتساپی برنامه رو زیرنویس میکنن. اگر که در رابطه با موضوعی که تا الان صحبت کردیم و در واقع خدمت شما عرض کردم اظهار نظری دارین، در حال تحلیلی رو دارین، تحلیلی شنیدین و فکر میکنین بیان این تحلیل و هم‌افزایی این تحلیل میتونه به هر حال خوب باشه و مفید باشه برای دیگر عزیزان و هموطنان و بینندگان، حتما با ما تماس بگیرین و صحبت‌ها و تحلیل‌ها و نظرات خودتون رو با ما در جریان قرار بدین حتما. خب یک مقدمه در واقع داشتیم در رابطه با این که بعد از طوفان الاقصی چه شد و الان در چه شرایطی هستیم و در واقع این تفاهم نامه‌ای که بین آمریکا و جمهوری اسلامی امضا شده معناش چه هست و اینکه آیا این تفاهم نامه میتواند ادامه پیدا بکند، اصطلاحاً زنده بماند، اصطلاحاً میتونه در واقع بقا داشته باشد و به شکل در واقع رسمی ادامه پیدا بکند، یا این تنش‌هایی که بخش از اونها رو خدمت شما عرض کردم تهدیدهایی هستند که در دراز مدت در هفته‌های آینده میتونن نهایتاً این تفاهم نامه رو به شکست بیانجامن و ما مجددا وارد یک نزاع جدی بین آمریکا و اسرائیل و جمهوری اسلامی بشیم. مسئله تنگه هرمز رو صحبت کردیم، هرچند مسئله تنگه هرمز یک مسئله بسیار بسیار گسترده تر هست، گسترده تر به معنایی که مسائل بسیار جدی تری هم در مسئله تنگه هرمز هست که فکر میکنم در اقتضای این برنامه نداره. یعنی خود مسئله تنگه هرمز و شرایطی که الان داره خودش احتمالاً یک
برنامه مجزایی رو میطلبه که در موردش صحبت بکنه. اما امروز این چالش وجود داره که جمهوری اسلامی چون زیر زبونش مزه کرد که در جنگ 40 روزه آمد تنگ هرمز رو بست و انرژی دنیا رو مورد مضیقه و تهدید قرار داد، از این تنگه هرمز در واقع بعد از این به عنوان یک تهدیدی در برابر دیگران استفاده بکنه و اصطلاحاً میخواد سند اون رو یا حاکمیت اون رو به نام خودش بزنه و کشورهای دیگه هم طبیعتاً حاضر نیستن در این رابطه تن بدن و احتمالاً اگر جمهوری اسلامی بخواد مصر باشه روی این مسئله، نه فقط کشورهای منطقه، نه فقط آمریکا، که حتی ممکن هست که کشورهای اروپایی و حتی چین، هند و برخی از کشورهای آسیایی هم در واقع با این مسئله مخالفت بکنن و حتی اگر لازم باشه وارد یک در واقع ائتلاف برای برهم زدن این ادعا و خواسته جمهوری اسلامی بشن. البته هنوز در واقع وارد این مرحله نشدیم و هنوز در واقع این جدل و این کش و قوس‌ها در این مسئله ادامه داره. اما یک تهدید دیگه‌ای که این تفاهم نامه رو در واقع مورد یا به عنوان چالش برای این تفاهم نامه مطرح میشه، مسئله حزب الله و مسئله اسرائیل هست. به چه معنا؟ به این معنایی که در این تفاهم نامه همونطور که عرض کردم طرفین گفتن که آقا در طول این 60 روزی که ما توافق کردیم آتش بس بشین، تا آتش بس فقط مال جمهوری اسلامی و آمریکا نیست. این به معنای نیست که ما توافق کردیم فقط ایران به پایگاه آمریکا حمله نکنه، آمریکا به ایران حمله نکنه. مربوط به گروه‌های نیابتی و کشورهای همپیمان طرفین هم هست. به چه معنا؟ عرض کردم قبلا، به معنای اینکه ایران نباید به اسرائیل حمله بکنه، اسرائیل نباید به لبنان حمله کنه، لبنان نباید به اسرائیل حمله بکنه، مثلا هشت‌الشعبی نباید به اسرائیل حمله بکنه و این در واقع گروه‌هایی هم که حالا کشورهای که همپیمان با آمریکا هستن و گروه‌هایی که نیابتی جمهوری اسلامی هم هستن حق ندارن به کشورهای همپیمان و کشور یا گروه‌های نیابتی هم دیگه حمله بکنن. این مسئله از ساعت اول بعد از تفاهم نامه نقض شد. یعنی بعد از تفاهم نامه اسرائیل به لبنان حمله کرد، به حزب الله لبنان البته حمله کرد به جنوب لبنان و حزب الله هم به اسرائیل حمله کرد. این تبادل آتش بارها و بارها ادامه پیدا کرد. جمهوری اسلامی در واقع این ادعا رو داره که من در این چارچوب یا بندهای تفاهم نامه ذکر کردم که اسرائیل اجازه ندارد به حزب الله لبنان یا به لبنان حمله بکند، اما در اونجا مشخصا اسم اسرائیل ذکر نشده. به خاطر همین جمهوری اسلامی میگه که آقا حزب الله اگر بخواد حمله کنه حملش دفاعی هست و مشکلی نداره. خب طبیعتا اسرائیل زیر بار این مسئله نمیره. اما در کنار این مسئله که جمهوری اسلامی میخواست در زیر چتر این تفاهم نامه یک حاکمیتی یا یک به قول معروف میگن شکل حکومتی یا یک شکل در واقع نظارتی بر لبنان تحمیل بکنه، به معنای که ما هستیم که برای لبنان جنگ یا در واقع جنگ یا صلح رو میتونیم به ارمغان بیاریم، ما هستیم که در این مذاکرات و در این تفاهم نامه اراده میکنیم که آیا به لبنان باید حمله بشه یا نباید حمله بشه. این فقط در اختیار و قدرت ایران هست یا جمهوری اسلامی هست که اراده بکنه که آیا در واقع در لبنان جنگ بشه یا جنگ نشه. آمریکا اومد از طرف دیگه یک اقدام دیگه ای انجام داد. مقامات دولت لبنان رو، نه حزب الله، میدونید که در لبنان الان یک دولتی هست که با حزب الله و با جمهوری اسلامی بسیار سرشاخ هست. مخالفت‌های خیلی جدی بین دولت لبنان و حزب الله و جمهوری اسلامی وجود داره. مدت‌ها هست که دولت لبنان به دنبال خلع سلاح حزب الله هست و میگه باید حزب الله لبنان بیاد زیر مجموعه ارتش لبنان ادغام بشه در ارتش لبنان. حزب الله میگه نه، همچین مسئله نیست و ما به شکل غیر مستقیم میگه ما زیر نظر جمهوری اسلامی هستیم و ما خودمون یک ارتش مجزا داریم. این یکی از خیانت‌های جمهوری اسلامی هست که در خیلی از این کشورها یک گروه‌های نظامی که زیر نظر دولت مرکزی نیستن، مثل سپاه پاسداران در خود ایران. سپاه پاسداران زیر نظر دولت و ارتش نیست، زیر نظر علی خامنه‌ای هست
همین سپاه پاسداران که زیر علی خامنه‌ای که حالا کشته شد، مجتبی خامنه‌ای و رهبر در واقع ولی فقیه، همین سپاهی که در واقع قبلا زیر نظر علی خامنه‌ای بود و زیر نظر ولی فقیه بود، همین سپاه رو آمدن در واقع شکل همین سپاه رو کپی پیست کردن در جاهای دیگه. حزب الله لبنان در لبنان، هشت شعبی در عراق، یک سری گروه هایی که قبلا در سوریه بودن در واقع زیر نظر بشار اسد یا دولتش نبودن، در سوریه که در یمن که حوثی ها زیر نظر دولت نیستن. یعنی یک گروه های نظامی رو آمدن درست کردن گذاشتن در یک کشورهایی که زیر نظر دولت مرکزی اونجا نیستن، زیر نظر علی خامنه‌ای قبلا بودن، الان زیر نظر سپاه پاسداران و بیت رهبری هستن. خب طبیعی هست این دولت ها میگن آقا این چه در واقع سیستمیه که باید یک گروه نظامی قدرتمندی در کشور ما باشه که ما اختیار ازش نداشته باشیم، حتی بتونه دولت اون کشور رو هم بتونه در واقع تهدید بکنه و عملا دولت اون کشور اراده و امکان سیاستگذاری نداشته باشه و این در واقع گروه های نظامی هستن که اون دولت ها و اون کشورها رو اداره میکنن و تحت فشار قرار میدن. دولت لبنان اومد گفت که آقا حزب الله اگر در خاک من هست، اگر من دولت لبنان هستم و حاکمیت بر کشور خودم دارم، نمی شود که در واقع یک کشور دیگه بیاد یک گروه مسلحی در کشور من بذاره و اون رو اداره بکنه. چه کار رو گفتم باید بیاد این گروه مسلح باید بیاد زیر مجموعه ارتش ملی در واقع ادغام بشه. همین حرف رو دولت عراق الان داره میزنه، میگه چه معنی میده هشت شعبی گروه‌های مسلحی که زیر نظر جمهوری اسلامی هستن، وقتی من خودم به عنوان کشور مستقل یک ارتش ملی دارم، چرا باید گروه‌های مسلح دیگه زیر نظر یک دولت و حکومت دیگه در کشور ما باشن که بتونن در واقع خرابکاری بکنن و بتونن حق حاکمیت ما رو از بین ببرن؟ دولت عراق هم دنبال ادغام این گروه ها در ارتش است. همین چند روز گذشته دیدین دیگه، حالا دولت عراق در واقع آمده و تعداد زیادی از سیاسیون و در واقع کسانی که حالا در کابینه بودن، در مجلس بودن، اینها رو بازداشت کرده و در واقع فساد خیلی زیادی هم از اینا کشف شده، مقادیر خیلی زیادی دلار و طلا و اینها، در حال که بخش عمده‌ای از اینها هم نزدیک به این گروه‌های هشت شعبی و مقامات جمهوری اسلامی و در واقع این گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی بودن. دولت عراق در واقع پس عرض کردیم که دولت عراق با جمهوری اسلامی مخالف است، مخالف خیلی جدی هم هست و با حزب الله هم مخالف هست، با حضور نظامی و مسلح حزب الله مخالف هست. بارها خواسته که این در واقع حزب الله رو خلع کنه ولی زورش نرسیده متاسفانه. آمریکا اومد چه کار کرد؟ آمریکا گفت که ما یک کاری بکنیم، در نماینده دولت لبنان و نماینده اسرائیل رو برداشت برد آمریکا، با هم مذاکره کردن و یک آتش بسی و توافقی بین دولت لبنان و دولت اسرائیل برقرار کردن و گفتن آقای جمهوری اسلامی تو در اون تفاهم نامه حقی برای اینکه در مورد لبنان تعیین تکلیف بکنی و بگی آیا باید جنگ بشه یا جنگ نشه، یا کسی حق داره حمله بکنه یا حمله نکنه نداری. دولت لبنان هست که حق داره در مورد مصالح خودش و در مورد منافع ملی خودش تصمیم بگیره و اگر میخواد مذاکره بکنه، اگر میخواد توافق کنه، هر کاری میخواد بکنه، این دولت رسمی لبنان هست که میتونه کاری انجام بده. همین مسئله با جمهوری اسلامی رو خشمگین کرد که دولت لبنان چه حقی داشته که بخواد خودسرانه بره مذاکره بکنه. من هستم که به واسطه حزب الله که زیر نظر من هست، گروه نیابتی من هستن، من هستم که باید حق داشته باشم در مورد لبنان تعیین تکلیف بکنم، بگم اسرائیل کی میتونه حمله بکنه و حمله نکنه یا چطور باشه یا چطور نباشه. خب این مسئله باعث شد که درگیری ها بین حزب الله لبنان و در واقع حزب الله لبنان به نمایندگی از جمهوری اسلامی برای اینکه بگن این آتش بسی یا در واقع قراردادی که بین دولت لبنان و اسرائیل انجام شده این مشروعیت نداره، قانونی نیست، این هیچ گونه رسمیتی نداره و قابل اجرا شدن نیست. گفتن که خب خیلی خوب ما موشک میزنیم به اسرائیل که نقض بشه این تفاهم. اسرائیل هم یک سری حملات کرد. البته خب در شرایط کنونی در واقع این مسئله فعلا متوقف شده، اما خب خیلی ها معتقد هستن که جمهوری اسلامی زیر بار این نخواهد رفت که اولا
وضعیت لبنان بر اساس اون مذاکرات دولت لبنان با اسرائیل بخواد تعیین تکلیف بشه. جمهوری اسلامی انتظارش این هست که وضعیت لبنان بر اساس یک مذاکراتی که خودش، حزب الله لبنان، آمریکا و حالا احیانا اسرائیل مد نظر دارن، بدون دخالت دولت لبنان، دقت بکنیم بدون دخالت دولت لبنان، بعد یک قرارداد آتشبس یا هر مسئله دیگه هست، تفاهم نامه از هر توافق هست، باید با این شکل بسته بشه. به خاطر همین هم هست که الان در شرایط کنونی خیلی معتقد هستند که جمهوری اسلامی اجازه نخواهد داد که این توافقی که بین دولت لبنان و اسرائیل انجام شده، به هر حال یک سری بندهای اون هم منتشر شده، این توافق بتونه به نتیجه برسه و از طریق حزب الله لبنان مجددا تنش‌ها رو افزایش خواهد داد. یعنی حزب الله لبنان باز هر جایی که احساس بکنه که داره اون توافقنامه اجرا میشه یا جلو میره، شروع میکنه موشک پراکنی کردن، شروع میکنه در واقع آغاز یک جنگ دیگر و اسرائیل هم احتمالاً پاسخ خواهد داد و نهایتاً در واقع مسئله این تفاهم نامه هم زیر سوال خواهد رفت و جمهوری اسلامی میگه خب نه دیگه، حالا تفاهم نامه هم زیر سوال رفته، اسرائیل به حزب الله یا به لبنان حمله کرده، پس من میام و در واقع این تفاهم نامه رو در واقع نقض میکنم یا در واقع قبول ندارم دیگه این تفاهم نامه. پس تا الان دو مشکل خیلی جدی وجود داشت. یک مسئله تنگه هرمز هست که جمهوری اسلامی اکیداً گفته که به هیچ عنوان حاضر نیست تنگه هرمز رو یا حاکمیت خودش رو بر تنگه هرمز از این حاکمیت بخواد پا پس بکشه یا بخواد عقب نشینی بکنه و این عقب نشینی کردن قطعاً با مخالفت نه تنها کشورهای منطقه، خود آمریکا و اسرائیل و حتی چین و کشورهای آسیایی و اروپایی در واقع مواجه خواهد شد و همین الان هم مواجه هست. حتی نخست وزیر و رئیس جمهور چین هم اعلام کرده بود که اینکه یک کشور بخواد حاکمیت بر تنگه هرمز که آبراه بین المللی هست اعمال بکنه پذیرفته شده نیست و اعلام در واقع حالا به هر حال به شکلی مخالفت خودش رو اعلام کرده. هند این مخالفت رو اعلام کرده، کشورهای در واقع کره جنوبی، ژاپن، خیلی از این کشورها اعلام کردن. اروپا هم خب حتی در جنگ 40 روزه هم در رابطه با این بسته شدن تنگه هرمز یک ائتلافی تشکیل داد که اگر جمهوری اسلامی تنگه هرمز رو باز نکنه ما حاضر هستیم بیایم و تا در یک ائتلافی، حالا نگفت اون زمان جنگ خواهیم کرد اما گفته بود برای بازگشایی حاضر هستیم کمک بکنیم. اما اگر جمهوری اسلامی بخواد به این ادعای خودش ادامه بده، بعید نیست که حتی یک ائتلاف نظامی بر علیه جمهوری اسلامی برای بازنگه داشتن این تنگه هرمز ایجاد بشه. پس تنگه هرمز یک چالش بسیار جدی هست که همچنان جمهوری اسلامی پاش رو توی کفش داره که باید این تنگ مال من باشه. کشورهای دیگه هم در سطح بسیار کلانی و گسترده هم با این مخالف هستن و میتونه واقعا یک عامل تنش بسیار جدی باشه. و مسئله لبنان و اسرائیل هم یک مسئله هست که هر چند تبادل آتش و تنش کم و زیاد میشه در واقع هر روز یا در هر مرحله، اما خودش میتونه یک عاملی باشه که بتونه در واقع شرایط این تفاهم نامه رو در واقع نقض بکنه و این تفاهم نامه رو به شکست واداره. اما حالا این دوتا رو بذاریم کنار، بگیم آقا فرض بکنیم که مسئله تنگه هرمز رفع و رجوع شد، یعنی آمریکا و همه دنیا تونستن جمهوری اسلامی رو وادار بکنن که یک عقب نشینی بکنه یا به هر حال از اون خواستهای خودش عقب بره، یا جمهوری اسلامی تونست بقیه کشورها رو وادار بکنه، توجیه بکنه که آقا این تنگ مال من هست، بعد ازش در واقع عوارض بگیرم و پول بگیرم. اینا نمیدونیم، اما فرض بر این میگیریم که یکی از این دو حالت پیش بیاد، یعنی مسئله تنگ هرمز حل بشه. فرض بکنیم در لبنان هم مسئله بین اسرائیل و حزب الله لبنان حل بشه، حالا دولت لبنان بتونه یک کار انجام بده، با یک مصالحه با حزب الله بکنه، اسرائیل هم با دولت لبنان یک مصالحه بکنه. فرض بکنیم اونجا هم تنش‌ها در واقع از بین بره، دیگه عاملی یا بهانه‌ای برای تنش و یک جنگ وجود نداشته باشه که بتونیم توافقنامه رو یا تفاهم نامه رو تهدید بکنه. ما تازه داستان از اینجا به بعد میرسه به اون چالشی که در دهه 90 دولت روحانی و جمهوری اسلامی با هم در رابطه با برجام داشتن.
یعنی در اون زمان در دولت روحانی که با آمریکا در اون زمان با دولت اوباما بود با هم مذاکرات میکردن، بیش از 2 سال اینها با هم مذاکره کردن، بیش از 2 سال رفتن آمدن. او هم کی مثلا اون طرف در طرف جمهوری اسلامی جواد ظریفی بود که حالا این رو میگفتن که یارغار آمریکا هست و غربی هست و فلان هست، و از اون طرف هم به حال یک وزیر امور خارجه داشتن که یارغار آقای ظریف بود و یعنی خیلی مناسبات نزدیک بود، خیلی اینها جیک تو جیک بودن، دست هم میگرفتن تو سوئیس، با هم راه میرفتن، با هم بستنی میخوردن، خیلی خوشحال بودن، خیلی دوست و چیز بودن با هم دیگه. با این حساب بیشتر از 2 سال اینا مذاکره کردن تا تونستن برجام رو امضا کنن. برجام مال چی بود؟ فقط برای مسئله هسته‌ای بود. تمام 2 سالی که اینها با هم مذاکره کردن در رابطه با مسائل هسته جمهوری اسلامی به یک توافقی رسیدن که از اون طرف هم حالا قرار شد یک سری از تحریم ها و یک سری از در واقع مسائل دیگه در جمهوری اسلامی حالا مرحله به مرحله این تحریم ها برداشته بشه، دسترسی جمهوری اسلامی به فروش نفت یا یک سری از امکانات در واقع بانکی اینها این دسترسی داده بشه به جمهوری اسلامی. حالا داستان چی هست؟ حالا داستان این هست که آمریکا و جمهوری اسلامی گفتن ما 60 روز که الان تقریبا 12-13 روز هم گذشته، یعنی الان حدود 47 روز دیگه مونده، در 60 روز هم میخوان در رابطه با همون مسئله هسته‌ای بشینن باز دوباره با هم بگن اون مذاکرات قبلی همه هیچ، دولت ترامپ یک دولت جدیدی هست، انتظارات جدیدی داره، این سیستم هم در واقع علی خامنه‌ای کشته شده، سیستم جدیدی آمدن، حالا مجتبی خامنه‌ای هست اما سپاه پاسدارانی هست که اتفاقا باز اینا در واقع انتظارات جدید داره. اصلا از صفر باید بیشن در مورد مسائل هسته‌ای باز با هم صحبت کنن. مسائل هسته‌ای که عرض کردم که در برجام با اینکه اون در واقع اونها دیگه خیلی شیر تو شیر بودن، با هم جیک تو جیک بودن. در اون زمان دولت اوباما فوق‌العاده منعطف بود در مورد جمهوری اسلامی. باز این داستانش خیلی مفصل هست که چرا دولت اوباما اون زمان با جمهوری اسلامی منعطف بود. دلیلش به هر حال یک مقدار زاویه‌ای که با اسرائیل پیدا کرده بود، با برخی کشورهای منطقه پیدا کرده بود و اینکه می‌خواست حالا ایران رو به عنوان در واقع یک اهرم فشار یا به هر حال یک قدرت منطقه‌ای در واقع ایجاد بکنه یا نگه داره، مبنی بر اینکه بتونه یک توازن قدرت. خیلی داستانش طولانی است. علالحال اون زمان دولت اوباما بود، بسیار نگاه مثبتی نسبت به این داشت که ایران باید یک مقدار قوی‌تر باشه که بتونه یک تعادل یا توازن قدرتی در منطقه ایجاد بکنه. منعطف بسیار زیاد بود گروه مذاکره کنندهش. در این طرف هم خب گروه مذاکره کننده که ظریف اینا بودن به هر حال خیلی در واقع نظر مثبتی در مورد روسیه و چین و اینها نداشتن، سعی می‌کردن به هر حال هر جوری که میتونن بالاخره به یک توافق برسن. 2 سال و نیم تقریبا طول کشید. الان دولت ترامپی هست که می‌بینیم دیگه روز تا شب داره فوش بالا پایین جمهوری اسلامی و بقیه رو میده، شدیداً آدم خودشیفته‌ای هست، شدیداً دنبال پیروزی هست، به هیچ عنوان حاضر نیست که امتیازی بده که فردا بخواد در واقع اون رو زیر به چالش بکشونه. از این طرف گروهی که دارن مذاکره میکنن این گروه بسیار سرسختی هستن، گروهی هستن که اینا بعید هست که خیلی منعطف باشن در مورد جمهوری اسلامی. از طرفی خب در واقع در جمهوری اسلامی هم کسانی که الان دارن میکنن تحت فشار این سیستم جدیدی سپاه پاسداران و سیستم جدیدی هستن که این سیستم در واقع خواسته ها و مطالبات متفاوتی داره. اینها قراره در 47 روز هم مسئله تنگه هرمز رو حل بکنن، هم مسئله هسته‌ای رو حل بکنن، هم مسئله نیابتی ها رو حل بکنن، هم مسئله تحریم ها رو حل بکنن، هم مسئله در واقع لبنان و در واقع اسرائیل رو حل بکنن. در رابطه پول های بلوکه شده جمهوری اسلامی در واقع تعیین تکلیف بکنن و نهایتاً در مورد فروش نفت و در واقع یک سری مسائل انرژی هم قراره با هم دیگه به یک توافقاتی برسن در ظرف 47 روز. خب هیچ عقل سلیمی نمیتونه باور بکنه در 47 روز این دو کشوری که همچنان هم دارن به هم دیگه حمله میکنن، فوق العاده هم به هم بدبین هستن و فوق العاده هم چالش های دیگه ای دارن که هر روز و هر ساعت ممکنه با دوباره شروع کنن موشک زدن به هم، بتونن در یک فضای بدون تنشی و روادارانه بتونن این همه مسئله رو هم حل کنن.
برخی میگن که خب نه، این مسئله 60 روز میتونه تمدید بشه. به چه معنا؟ بگن که خب خیلی خب الان در این تفاهم نامه گفتن 60 روز فرصت هست که همین چالش‌ها رو یا مسائل رو با هم حل کنه. اگر نشد آمریکا و جمهوری اسلامی میتونن بگن خب ما یک 60 روز دیگه به هم فرصت میدیم. اگر نشد باز یک 60 روز دیگه. داستان چی است؟ داستان باز برمیگرده به یک تناقض دیگه یا یک مسئله دیگه. اون مسئله چی است؟ مسئله ای هست که همیشه کشورهای دیگه مثل اسرائیل و خیلی از کشورهای دیگه آمریکا رو متهم کردن که جمهوری اسلامی همیشه دنبال گول زدن آمریکا بوده، یعنی با پیچ دادن و در واقع خیلی کارهای عجیب و غریب کردن دنبال وقت خریدن و در واقع دور زدن در واقع دولت آمریکا بوده در این مذاکرات که فقط وقت بخره و بدون اینکه هیچ گونه در واقع امتیازی بده و بدون اینکه کاری بکنه. و نتیجه این چی هست، یا در واقع تناقض اینجا چی هست؟ تناقض اینجا این هست که آقای زمانی که ترامپ آمد و اعلام کرد که ما یک تفاهم نامه رو داریم امضا میکنیم و با هم میخوایم مذاکره بکنیم، خیلی آمدن گفتن آقای ترامپ تو باز دوباره میفتی تو تله جمهوری اسلامی ها. این جمهوری اسلامی به بهانه مذاکرات باز دوباره همینجوری هی طول میده میپیچونه که نه این مسئله باید اینجوری باشه، اون مسئله باید اینجوری باشه، قهر میکنه، یک هفته میره قهر میکنه، 2 هفته به قول من باز آشتی میکنه، همون کارهایی که در برجام هم انجام داد. این تاکتیک جمهوری اسلامی هست. این رو در واقع داره سرتا هم پیاده میکنه. ترامپ نخیر، من مثل اوباما که نیستم، من خیلی قاطع هستم، سر همون ساعت یا زمانی که مشخص کردم باید توافق بشه، اگه نشه دوباره حمله میکنم. خب حالا این مسئله خودش این تناقض هست. اگر ظرف 47 روز آینده داستان این مشکلات و این مسائلی که در این تفاهمنامه اعلام شده که قرار راجبش مذاکره بشه و به یک نتیجه برسه و توافقی امضا بشه، به نتیجه نرسه، خب طبیعتا 2 راه وجود داره. یا آقای ترامپ مجبور هست که بگه خب ما به نتیجه نرسیدیم و اگر جمهوری اسلامی بگه باید دوباره تمدید بشه، اگر دوباره تمدید بکنن، خب زبونها روی آقای ترامپ دراز است که دیدی بهت گفتم این تله جمهوری اسلامی هست و تو رو انقدر میپیچونن تا وقت دوران ریاست جمهوری تمام بشه و باز یک رئیس جمهور دیگه میاد، باز همین آش و همین کاسه است. با جمهوری اسلامی میگه خب بیان با هم مذاکره بکنیم، باز میشینن با این مذاکره قهر و آشتی و 2 تا موشک اینا انقدر میپیچونن باز تا به قول ریاست جمهوری اون هم تمام بشه و این داستان همچنان داره تکرار میشه در دورهای مختلف. در دوران اوباما این کار رو انجام دادن، در دوران بایدن تا حدود انجام دادن، در دوران آقای ترامپ هم داره انجام میده. آقای ترامپ مدعی هست که نه، من در تله جمهوری اسلامی نمیافتم و این 60 روز غایت یا نهایت چیزی هست که من زمانی هست که من به اینها دادم و این زمان دیگه تمدید نمیشه. اما از طرفی این 47 روز ابداً محال ممکن هست که 2 طرف بتونن راجع به این گستره زیادی از مشکلات و چالش ها با هم به نتیجه برسن. به خاطر همین هم هست که خیلی ها معتقد هستند که این تفاهم نامه امکان رسیدن به یک توافق رو نداره. این رو باز مجددا عرض میکنم بدون اینکه من نوعی قضاوت بکنم که باید این اتفاق بیفته یا نه، یا ارزش گذاری بکنم که بهتر هست بیفته یا نه. اون چی که ما در صحنه میبینیم رو بیشتر دارم خدمت شما عرض میکنم. دوستان میگن که تماسی داریم ظاهرا، اگر که تماس برقرار هست سلام عرض میکنم، در خدمت شما هستم. الو، سلام علیکم استاد. سلام علیکم، در خدمت شما هستم استاد. به نظر بنده آمریکا داره وقت هدر میده تا این موشک‌ها و مهمات رو در اطراف ایران مستقر کنه و هدف اصلی هم به نظر من میگه در آمریکا، در اروپا، در کشورهای مختلف این آخوندها با رشته دادن و مسائل دیگه یک سری افرادی رو برای خودشون دارن. این داره شناسایی میشه برای آمریکا که در کابینه آمریکا هم شاید حتی نفوذ کرده باشن. داره اینها رو شناسایی میکنه تا بدون اینها رو چگونه خنثی کنه و یک شناسایی اطلاعاتی جهانی داره
برای این آخوندها ایجاد میکنه تا تجارب آخوندها رو، این حقه‌بازی ها و این عزیل کردن افراد در دولت‌های کشورهای دیگر رو شناسایی میکنه، حتما با اونها برخورد میکنه. الان هم که شما لطفاً به توجه بگید که این پولهایی که در عراق کشف شد و پولهای ایرانی بود، برنامه‌ای بسازن این پولها رو نشون بدن افرادی که دستگیر شدن بدن که من تصویری در این شبکه ندیدم. اینها شناسایی میشن. حتما اگر روز ایران هم آزاد بشه، خونه های پر از طلا، پر از دلار و همین گنجینه هایی که در عراق هست برای ایران هست و مصادره کرد عراق اینها رو، انشاءالله یه روز برگرده حتی به سمت ایران و این پول هایی هم که این آخوندها و طرفدارانشون در خونه ها مخفی کردن، دلارها و این طلاها، روز اینها عیان بشه و حتی طرفدارانشون ببینن که چه دزدانی، چه تبهکارانی اینها طرفداری میکردن ازشون و مطمئنا در دنیا و آخرت هم مورد عذاب و عقاب خواهند. حرف اصلی من مسئله اطلاعاتی آمریکا برای این شاید تا عید هم به اینا هم بنن. مسئله اطلاعاتی آمریکا برای اینکه ببینه در کشورهای مختلف، مخصوصا در کشور خود، مخصوصا در دولت خودش، چه افرادی چه گره هایی میدن، چه حرفایی میزنن، شناساییشون کنه تا با اینها هم برخورد. سخن آخر این که استاد، بسیار سپاسگزارم. من از ایان میخوام موحد بشن و یکتاپرست بشن و مانند همه پیامبران فقط خدا رو و سلام علیکم. بسیار سپاسگزارم، ممنونم. بله خب ببینید، یکی از مسائلی که مطرح شده، فکر کنم متأسفانه فرصت کمی داریم اگر اشتباه نکنم، یکی از مسائلی که الان مطرح هست همین هست که اساساً آمریکا از ابتدا، چون به هر حال کارش رو حساب کتاب میدونه که این همه چالش هایی که وجود داره تو 2 ماه در واقع قابل برطرف شدن یا به توافق رسیدن نیست. یکی از مسائلی که الان مطرح شده، از قبلا بود الان هم هست، این که آمریکا، دولت ترامپ با یک سری معذوریت‌های مواجه بود. الان جام جهانی هست، در واقع بعدش مسئله همین وضعیت انرژی که عرض کردم که یک مقدار با بسته شدن تنگه هرمز مورد فشار قرار گرفت و وضعیت انرژی دنیا و الان خب به هر حال با عبور و مرور کشتی‌ها یک مقدار شرایط بهتر شده. مسئله انتخابات هست. دولت ترامپ می‌خواست در واقع در زمانی که این جام جهانی هست در واقع و انتخابات هست، این جنگ در واقع در جریان نباشه و بتونه در واقع با یک خیال راحتی به جام جهانی و به این انتخابات برسه، به علاوه اینکه یک فرصتی بده یک مقداری باز این نفت و انرژی از تنگه هرمز رد و بدل بشه و بیاد که یک مقدار اون فشار و اون تهدیده کمتر بشه و اگر زمانی که انتخابات تمام بشه مجددا آمریکا تهدیدات خودش رو ادامه خواهد داد و نهایتاً به قول من ممکن حتی وارد یک جنگ نظامی بشه. و یک تحلیل دیگه می هست که نه، چون در جنگ 40 روزه آمریکا نتونست به اون اهداف خودش به شکل 100% و کامل برسه، احتمالاً ممکن هست که همین مذاکرات رو ادامه بده، حتی اگر به قیمت این باشه که سر آقای ترامپ بخوان منت بذارن که آقا تو هم در تله جمهوری اسلامی افته. نمیدونیم، واقعا نمیدونیم. اما وضعیت یا این تفاهمنامه‌ای که الان امضا شده و این 60 روزی که الان 40 روز مانده، به این شکل هیچ دستاوردی قطعا نخواهد داشت و ما نمیتونیم منتظر بشیم بعد از این 47 روز جمهوری اسلامی و آمریکا بیان با هم دست بدن، توافق بکنن، بگن خب همه چی حل شد و ما دیگه هیچ مشکلی با هم دیگه نداریم. چون مسئله در واقع تقریبا میشه گفت بعید هست، مگر اینکه معجزه بشه که ما در واقع در مورد معجزات دیگه هیچ گونه اختیار و آگاهی نداریم. دوستان عزیز، متاسفانه وقت ما به پایان رسید. ممنون از اینکه با ما همراه بودین در این ویژه برنامه از شبکه جهانی کلمه. امیدوارم در روزهای آینده هم توفیق بشه در خدمت شما باشیم با اخبار و رویدادهایی که به هر حال منتظر هستیم که حالا امیدوارم اتفاقات خوب و اخبار خوبی باشه، اما هرچه باشه در شبکه جهانی کلمه سعی می‌کنیم آخرین اخبار و رویدادها رو با شما همراه باشیم و به سماع نظر شما عزیزان برسونیم و تا برنامه آینده همه شما عزیزان رو به خداوند بزرگ و منان می‌سپارم. خدا یار و نگهدار شما.